از الان به بعد به تمرینات بیداری چشم سوم میپردازیم. 3 تا از تکنیک های فوق‌العاده قدرتمند یوگی ها و گروه های مشرق زمین رو براتون انتخاب کردم. این 3 تا تکنیک به تنهایی قادرن چشم سوم شما را کاملا پاکسازی کنن و شما را در مسیر بیداری چشم سوم قرار بدن. برای این جلسه تمرین تراتاکای بیرونی رو برای شما در نظر گرفتم. این تمرین به تنهایی قادر چشم سوم شما را تا درصد بالایی پاکسازی کنه و از طرفی قادر مانیتیزم شخصی شما رو افزایش بده. یعنی به تنهایی با تمرکز بر این تمرین مانیتیزم شما قدرتمند میشه و میتونید در ارتباط با دنیای بیرون و در تعامل با دیگران با قدرت بیشتری رفتار کنید. اگر مایلی چشم سوم خودتون رو پاکسازی کنید و مانیتیزم شخصی خودتون رو افزایش بدید، لطفاً تا پایان ویدیو با من همراه باشید. مسیری رو که برای بیداری کندالینی طی کردید از چاکرای ریشه شروع شد. لطفاً به پلیلیست کندالینی مراجعه کنید و ویدیوها رو بر اساس تاریخ انتشار ببینید و تمرینات رو با نظم و جدیت انجام بدید. پلیلیست کندالینی در صفحه اول کانال در کانال بودگاه یوتیوب مشهوده. میتونید به صفحه اول کانال برید، روی لینک روی تب پلیلیست کلیک کنید و از پلیلیست هایی که نشون داده میشه پلیلیست کندالینی رو انتخاب کنید و روی اون کلیک کنید. یوتیوب به صورت خودکار ویدیوها رو بر اساس تاریخ انتشار به شما نشون میده. میتونید فیلتر بذارید و نحوه نمایش ویدیوها رو عوض کنید، ولی بهترین حالت همون حالت استاندارده، یعنی نمایش بر اساس تاریخ انتشار. من ویدیوها رو از ابتدا که براتون تنظیم کردم از چاکرای ریشه شروع کردم و تمرینات استاندارد یوگی ها رو در ویدیوها به شما پیشنهاد دادم. از چاکرای ریشه شروع کردیم و دونه دونه چاکراها رو بالا آمدیم و الان رسیدیم به چشم سوم و در این قسمت میخوام با شما تکنیک تراتاکا رو در میون بذارم. تراتاکا 2 نمونه داره، یک نمونه خارجی و یک نمونه درونی. در این جلسه نمونه خارجی اون رو با هم کار میکنیم. عزیزان، تمرین تراتاکا یا تکنیک تراتاکا همون تکنیک تمرکز بر شعله شمع هست که خیلی از شما اون رو میشناسید ولی هیچگاه جدی نگرفتیدش. تکنیک تراتاکا به خاطر اینکه تمرکز شما رو روی محل آجنا چاکراتون قرار میده باعث میشه عصبهای حسی محل آجنا چاکرای شما درگیر بشه و باعث بیداری سلولهای عصبی مربوط به چشم سوم میشه و کم کم با پافشاری و اصرار بر انجام این تمرین اثراتی که در ناحیه آجنا چاکرا به وجود میاد کم کم به عقب کشیده میشه و به محل غده پینال گلند، یعنی همون قسمت مرکزی چشم سوم، کشیده میشه. برای انجام این تمرین به سادگی باید یک شمع رو روبروی خودتون در فاصله 2 الی 3 متری قرار بدید. باید شمع در ارتفاعی قرار بگیره که شعله شمع همسط با چشمای شما قرار داشته باشه. شمعی رو در فاصله 2 الی 3 متری روشن کنید و در یک اتاق ترجیحاً نیمه تاریک بنشینید. خیلی راحت بر محل تشکیل شعله، یعنی محلی که شعله به فتیله شمع متصله، تمرکز کنید. نگاهتون رو به اون بدوزید و تا میتونید ادامه بدید.
یعنی به شعله شمع نگاه کنید و ادامه بدید تا زمانی که چشمای شما شروع به سوزش کنه یا از چشمای شما آب جاری بشه. هرگاه به اون لحظه رسیدید خیلی راحت پلکاتون رو ببندید و به چشماتون آرامش بدید. عزیزان، اصراری نداشته باشید هنگامی که تمرینی به شما فشار میاره و باعث اذیت شما میشه اصراری بر ادامه اون نداشته باشید. باید از تمرینات لذت ببرید. باید با تمرینات راحت باشید. نباید طوری باشه که تمرین باعث اذیت شما بشه، باعث فشار به شما بشه و تمرین رو با عذاب انجام بدید. تمام تمرینات بیداری کندالینی رو باید در نهایت لذت و با آگاهی انجام بدید. پس هنگامی که به شعله شمع خیره شدید و دیدید دیگه نمیتونید ادامه بدید، چشماتون شروع کرد به سوزش، خارش یا آبریزش، خیلی راحت پلکاتون رو ببندید و بذارید چشماتون آسوده بشن. در همین حالتی که چشماتون بسته است، به تصویری که از شعله شمع پشت پلکاتون تشکیل میشه، در درون بودگاهتون تشکیل میشه، خیره بشید. تصویر رو نگه دارید و به اون خیره بشید تا میتونید ادامه بدید. هرگاه اون تصویر از جلوی چشمتون محو شد، پاک شد، دوباره چشماتون رو باز کنید و به شعله شمع خیره بشید. این رو میتونید برای نیم ساعت ادامه بدید. عزیزان، بار دیگه تأکید میکنم به هیچ عنوان به چشمای خودتون فشار نیارید. تمرین رو باید با لذت انجام بدید، بدون درد و ناراحتی. تا میتونید، تا توان دارید، چشماتون رو باز کنید و به شعله شمع خیره بشید. هرگاه نتونستید، ادامه تمرین با چشم بسته دنبال میشه. یعنی چشماتون رو باید ببندید، به تصویری که از شعله شمع پشت پلکاتون تشکیل شده به اون خیره بشید. برای نیم ساعت این تمرین رو ادامه بدید و از مزایای اون بهره مند بشید. یک نکته در ارتباط با این تمرین اینه که ما بیشترین تعامل رو با دنیای بیرون، با طبیعت، از طریق چشم ها داریم. یعنی هنگامی که چشماتون واضحه، بیشترین اطلاعات به درون مغز شما از طریق چشماتون جاری میشه و به خاطر همینه ذهنتون اکثراً با علائمی که چشمها دریافت میکنه درگیره. بیشتر درگیری مغز شما با علائمیه که چشمهای شما به درون مغزتون میفرسته. این تمرین تراتاکا باعث میشه هنگامی که چشمای شما بازه بتونید نگاهتون رو کنترل کنید. علائم ورودی به مغزتون رو کنترل کنید. این خود به خود باعث افزایش مانیتیسم شما میشه. باعث ثبات نگاه شما میشه و اثرپذیری نگاه شما رو در دیگران چندین برابر افزایش میده. هنگامی که چشماتون واضحه، شما نگاهتون رو دارید کنترل میکنید و بر یک نقطه خیره میشید و از نقاط دیگه چشم‌پوشی میکنید. این باعث کنترل علائم دیداری میشه که خودش باعث افزایش مانیتیسم شخصی میشه. و از طرفی هنگامی که شما چه با چشمهای باز و یا با چشمهای بسته به یک نقطه خیره میشید، اون هم در محل آجنا چاکرا، یعنی تمرکز نگاهتون بر آجنا چاکرا هست، باعث تحریک سلولهای عصبی محل آجنا چاکرا میشه. این باعث تحریک این سلولها میشه و این سلولها شروع به پاکسازی میکنن، شروع به فعالیت میکنن. اینجا محل تجمع سلولهای عصبی مربوط به چشم سوم شماست. هنگامی که شما با این فشار تراتاکا این عصبها رو درگیر میکنید و عصبها شروع به فعالیت میکنن، این عصبها باعث بیداری چشم سوم شما میشن
از طرفی هنگامی که این فشار رو اصرار کنید برش، یعنی بر تمرین اصرار کنید و تمرین رو ادامه بدید، این فشار آروم آروم به درون مغزتون کشیده میشه، از محل آجنا چاکرا میره، سوق پیدا میکنه به سمت غده پینال گلندتون که همون مرکز اصلی چشم سوم شماست. نکته ای رو که فراموش کردم بگم اینه که سعی کنید این تمرین رو در حالت نشسته کامل انجام بدید، یعنی ستون فقراتتون کاملا صاف باشه، مهره های گردنتون دقیقا صاف باشه و هیچ فشاری روی مهره ها نباشه. همونطور که میدونید چشم ها ارگان درک چاکرای ناف هستن. چاکرای ناف ما 3 کیفیت داره. یکی کیفیت حس که بینایی هست، یکی ارگان درک که ارگان درک چاکرای ناف ما چشم ها هست و یکی ارگان عمله که پاها هست که ربطی به این تمرین نداره. ولی 2 تا کیفیت حس و ارگان درک چاکرای ناف مربوط میشه به چشم ها، یعنی این تمرین به صورت مستقیم روی بیداری چاکرای بسیار مهم شما، یعنی چاکرای ناف شما هم تأثیر داره. یعنی با یک تیر چند نشون میزنید، هم چاکرای نافتون رو پاکسازی و بیدار میکنی، هم چشم سوم خودتون رو پاکسازی و بیدار میکنی و هم مانیتیزم شخصی خودتون رو افزایش میدید. نگاهتون رو قدرتمند میکنید و در نگاهتون ثبات ایجاد میکنید. در جلسات دیگه چند تا تمرین بسیار مهم و تکنیک استاندارد یوگی ها و گروه های مشرق زمین رو با شما در میون میذارم. تا 6 هفته دیگه تمرکز اصلی شما باید روی چشم سوم باشه. هر 2 هفته روی یکی از تکنیک هایی که با شما در میون میذارم. پس از الان تا 2 هفته دیگه روی تمرین تراتاکای بیرونی تمرکز کنید و همزمان البته تمرینای مربوط به چاکرای ریشه رو هم انجام بدید. عزیزان، چشم سوم ما به تنهایی مصرف پرانای بسیار بالایی داره. به هنگامی که به وسیله انجام این تکنیک‌ها اون پرانا رو مصرف میکنید، شروع میکنید به سرگیجه گرفتن، سرتون سنگین میشه، سردرد میگیرید. این به خاطر اینه که پرانای ذخیره و دم دست مغز شما، چشم سوم شما به سرعت تموم میشه. پس همراه با انجام تکنیک‌های بیداری چشم سوم باید تمرینات مربوط به چاکرای ریشه رو هم انجام بدید تا پرانای مورد نیاز چشم سوم شما از طریق چاکرای ریشه تأمین بشه.